به من بگو ببینم کدوم قسمت حرفه و کارتو بیشتر دوست داری؟ شغل هنری وقتی که از یه سطحی بیشتر به مثلا اسمت در بیاد یا آدمای بیشتر پیدا کنی، فنبوک ارزشمندی میشه. یعنی انسان‌هایی که باشون تماسی، آدمایی که باهات دوستن، آدمایی که بهت زنگ میزنن یا تو زنگ میزنی یا باهاشون حرف میزنی، انسان‌های ارزشمندتری میشن. این واقعا برای من همیشه هیجان انگیز بوده. یعنی واقعا فکر میکنم جذابترین بخش زندگی یه آدمی که توی یه کاری زحمت بکشه نهایتا به اینه که انسانهایی که در کنارشن همه انسانهای سرند شده جامعه میشن خود به خود. ده. چارلی چاپلین قاعدتا دیگه شماره مثلا چه میدونم ملکه الیزابت شاید تو گوشیت باشه دقیقا. و مثلا چه میدونم وقتی بشی مثلا جف بزوس شاید شماره ایلان ماسک تو گوشیت باشه و های لول ها عوض میشه. تا حالا به این فکر کردی که چه توانایی‌هایی داری و باهاشون چی کار میتونی بکنی؟ استعدادات و موقعیت خودتو شناختی؟ چقدر به خواسته هات نزدیک شدی؟ تا حالا طعم شیرین موفقیت رو چشیدی؟ برای رسیدن به آرزوهات نسبت به سال قبل چقدر پیشرفت داشتی؟ باور داری تو هم میتونی موفق و ثروتمند بشی؟ پس بیا و با ما همراه شو. آره، همین الان وقتشه. باور کن. مسیر موفقیت تو اینجاست. باور کن. همون لحظه جادویی که همیشه منتظرش بودی که برسه و بتونی شروع کنی. باور کن. باید سرمایه گذاری روی خودت رو شروع کنی. پلتفرم باور همون جاییه که میتونی به نسخه بهتری از خودت تبدیل بشی و در دنیای موازی خودت قدم برداری. مطالبمون رو بخون، ویدیوهامون رو ببین، مصاحبه با افراد موفق رو ببین و ازشون درس بگیر، از مشاوره هامون استفاده کن، دوره هامون رو شرکت کن. در مجموعه باور به صورت عملی و نه فقط انگیزشی همراهتونی. مهم اینه که در اوج قله خودت باشی. باور کن موفق میشی. باور.